سال 2025 به نیمه رسیده. چند تا سریال خیلی خوب داشتیم تا اینجای سال. ولی اینجا توی این برنامه میخوام 2 تا سریال بهتون معرفی کنم که خیلی کمتر راجبش صحبت شد. انگار که خوب درست دیده نشد. سریالا گنگستری، کرایم، جنایی و مطمئنم که از اون مدل سریالایی که شما بینندای این کانال خیلی دوستش دارید. پس برو بریم برای معرفیشون. خوش اومدید به مووی دیلر. 2 تا سریال میخوام بریم سراغشون زود تون سری. اولی سریالی به نام دوپ تیف، دزد مواد، به کارگردانی میشه گفت یکی از بهترین بزرگترین کارگردانای زنده دنیا. البته این کارگردان قسمت اول سریال رو ساخته و تهیه کننده کل سریال هم بوده، جناب ریدلی اسکات. با فیلم های خیلی خیلی بزرگی میشناسینش، مثل تلما و لوئیز، بلید رانر، گلادیاتور و مریخی. این اواخر هم فیلم گلادیاتور 2. سریال دوپ تیف توی فیلادلفیا اتفاق میفته، همون شهری که همیشه تو فیلم ها و سریال ها یه حال و هوای خاصی داره. خیلی خاکیه، واقعیه، با خیابونای خالی و ساختمونای آجوری که انگار یه راز قدیمی تو دیواراشون. ماجرا درباره 2 شخصیت اصلیه، ری و منی. ری یه معتاد ترک کرده است که داره سعی میکنه زندگیشو از نو بسازه، ولی خب گذشته دست از سرش بر نمیداره. منی هم یه رفیق قدیمیه که انگار همیشه یه پاش تو خلافه، یه پاش هم تو دنیای فانتزی و پلیس بازی و اینجور داستانا. این 2 تا تصمیم میگیرن با لباس جعلی و مدرک جعلی بشن مأمور قلابی DEA، همون پلیس مواد مخدر. فکرشو بکن، خودشون هم میدونن دارن بازی خطرناکی میکنن، ولی وسوسه پول دیگه، حس قدرت و هیجان و خلاف چه کارا که نمیکنه. همه چی خوب پیش میره تا وقتی که اشتباهی میرن سراغ یه محموله که بخشی از یه عملیات مخفی بزرگه و از اینجا به بعد بازی واقعی شروع میشه. دیگه طرفشون خلافکارای خورده پا نیستن، پلیسای واقعی هم. نویسنده و خالق سریال شخصی به نام پیتر کریگ، نویسنده فیلم بتمن و فیلم The Town، شهر، فیلمی که به کارگردانی بن افلک بود و توی یکی از ویدیوهای این کانال معرفیش کردیم، لینکش این بالاست. اگه اون فیلم ها رو دیده باشی میدونی که با چه سبک سنگین و چه دنیای تاریکی طرفی. یکی دیگه از مواردی که سریال رو جالب و جذاب میکنه که اپل تیوی پلاس سریال رو ساخته. تو این چند سال مشخص شده که اپل یا سراغ سریال یا فیلمایی نمیره، یا اگر بره خیلی با کیفیت اونا رو میسازه. ولی مهمتر از همه انتخاب دقیق این 2 تا بازیگره، کسایی که نقش اول بازی میکنن. این کاپل، برایان تایر هنری تو نقش ری یه شاهکار بازی کرده. اون تنشی که توی حرکاتش هست، اون نگاه خسته و پشیمونش، دقیقاً حس یه آدمیه که هنوز از سایه اعتیاد خلاص نشده ولی داره تقلا میکنه. خیلی عمیق، خیلی انسانی. واگنر مورا هم که قبلا توی سریال نارکوس دیدیمش، نقش پابلو اسکوبار رو بازی میکرد. اینجا نقشش ترکیبی از بیخیالی و ناامیدی. اون شخصیتی داره که هم آدم دلش براش میسوزه، هم ازش میترسه. کاراکترهای فرعی هم توی سریال خیلی خوب در اومدن. اصلا یکی از چیزای خیلی خوبی که توی سریال هست همین تیپاس، کلیشه نیستن، خیلی واقعی‌ان، خیلی انگار خودشونه. فیلم برداری سریال هم خیلی فوق‌العاده عذاب در اومده. نورای زرد و سبز کمجون، کوچه‌های تاریک، صدای قطار، همه چی حس اضطراب دائمو میده. انگار همیشه چیزی گوشه قاب کمین کرده. طراحی لباس، موسیقی و کلا تمامی عواملی که پشت صحنه سریال هستن به بهترین نحو کار خودشون انجام دادن. کاربرا هم توی اینترنت خیلی از سریال تعریف کردن تا جایی که دستشون بر اومده، ولی من نمیدونم چرا همچنان کم دیده شده سریال، حداقل بین ایرانی‌ها. یکی از کاربرا توی ردیت نوشته بود فکر نمی‌کردم این سریال اینقدر عمق داشته باشه. خیلی بیشتر از چیزی بود که انتظار داشتم. تنها ضعفی که توی سریال میشه دید اینه که توی بعضی از اپیزودا یکم داستان کند پیش میره که این اصلاً چیز بدی نیست. داستان داره شخصیت پردازی میکنه، توی عمق میره که ما بهتر و بیشتر شخصیت‌ها رو بشناسیم.
سریال‌های جنایی معمولی خسته شدی، این سریال دقیقاً اون چیزیه که باید ببینی. آدمای معمولی، آدمای خاکستری، آدمایی که میخوان ادای شخصیت‌های محبوب سریال‌ها و فیلم‌های دیگر رو در بیارن ولی نمیتونن. همش دارن کپی میکنن، همش دارن تقلید میکنن. ولی اینجا خبری از این حرفا نیست. اینجا همه چی به کاملترین و درستترین شکل خودش ساخته شده. خلاصه بگم اگر سریالایی مثل بریکینگ بد یا اوزارک رو دوست داری، این سریال دقیقاً مورد پسند تو هم هستش. پس برو بشین و ببین و لذت ببر و بعد از دیدنش حتما برام کامنت بذار که خوشت اومد یا نه. قبل از اینکه برم سراغ سریال دوم، این چند وقت بعد از اتفاقاتی که افتاد و این مدتی که من نتونستم ویدیو بسازم، حس میکنم که کامنت ها خیلی کم شده و اونجوری که باید شاید ویدیوها دیده نمیشه. به نسبت خانواده بزرگی که تشکیل دادیم، تعداد بازدید ویدیوها خیلی کم شده و اینجاست که به حمایت شما احتیاج دارم. به دیده شدن ویدیوها، به معرفی ویدیوها به دوستا و آشناهاتون، به اینکه برام کامنت بذارید کلا از چه سبک ویدیوهایی خوشتون میاد، از چه نوع معرفی فیلم و سریالی خوشتون میاد، آیا از این سبکی که داریم میریم جلو راضی هستید، کلا چه ژانری، چه موضوعی، چه سریالی، چه فیلمی، چه دهه‌ای و کلا چه سبک فیلمی رو دوست دارید. من اینجام تا بهتون معرفی کنم. مطمئن باشید کلی فیلم و سریال هست که نمیشناسیدش و قطعاً با معرفیشون کلی حال میکنید وقتی میبینیدش. معرفی کنید به دوستان و کامنت حتما بذارید. مرسی تک تک. سریال دوم، دپت کیو یا همون دپارتمان کیو یا بخش کیو. ماجرا با یه تیراندازی شروع میشه. کارل مرک، کارگاه قدیمی و بدبین اداره جنایی، توی عملیات حسابی به هم میریزه. یه نفر کشته میشه، یه نفر دیگه فلج و کارل هم از لحاظ روانی سقوط میکنه. پلیس دیگه بهش اعتماد نداره. همکاراش ازش فاصله میگیرن و در نهایت میفرستنش به دفتری تو زیرزمین که بهش میگن بخش کیو. کارش چیه؟ بررسی پرونده های حل نشده، همونایی که همه فراموششون کردن، بایگانیشون کردن، یه جور تبعید رسمی. ولی چیزی که قرار بود یه شغل آروم و کم دردسر باشه تبدیل میشه به جرقه یک سری اتفاق تاریک. این سریال اقتباسی از مجموعه رمان‌های بسیار پرفروش یه نویسنده دانمارکی به نام یوسی ادلر اولسن. این سری رمان‌ها سالها توی اروپا جزو پرفروش‌ترین ها بودن و حالا بعد از سالها یه سریال با کیفیت توسط شبکه نتفلیکس از روی این کتابا ساخته شده. سریال توسط اسکات فرانک ساخته شده، کسی که خالق سریال کوین گمبیته و میدونی که اون سریال چقدر خوب بود، چقدر موفق. خود این آقای اسکات فرانک توی مصاحبه‌اش گفته که من عاشق رمان‌های جنایی اسکاندیناوی هستم. این فضای سرد و تاریک و خفه کننده و تمام سعیمو کردم که توی این سریال این فضا رو درست کنم. این فصل از سریال تمرکزش روی کتاب اول از این مجموعه است، ولی نتفلیکس خیلی دوست داره که چندین فصل مختلف از کتاب‌های مختلف این سری بسازه و مثل ترو دتکتیو و مایند هانتر این راه ادامه پیدا کنه، چون هم فضای کتاب‌ها و هم داستانایی که توش تعریف میشه خیلی جذابه. نقش اول تو سریال رو متیو گود بازی میکنه، بازیگری که توی سریالی مثل کراون دیده بودیدش، ولی اینجا ما با یه چیز کاملا متفاوت ازش طرفیم. یه شخصیت درونگرا، خسته، عبوس ولی باهوش. اون نگاه خالی که داره، اون خشمی که هی به زور فرو میخوره، همش فوق‌العاده است. یه بازی کاملا کنترل شده، دقیق و سرد. دپت کیو یه سریال نوآر نوردیکه، سریالی که جزو بهتریناست از رمان‌های اسکاندیناوی. من اینجا به نظر منتقدا خیلی بسنده نمی‌کنم، خیلی راجع به اونا صحبت نمی‌کنم، ولی تقریباً اکثر منتقدا دپت کیو رو یکی از بهترین سریال‌های جنایی این چند سال و قطعاً یکی از بهترین سریال‌هایی که توی سال 2025 پخش شده معرفی کردم. همونجوری که قبلا گفتم، اگر از سریالی مثل مایند هانتر خوشتون میاد، شک نکنید، دپت کیو برای شماست. سریالی که به فکر فرو میبرتت، دلتو میلرزونه و شخصیت‌ها ولت نمیکنه. پس
حتما ببینش. مثل همیشه دیدن ویدیو، معرفی به دوستان، کامنت گذاشتن خیلی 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 به من کمک میکنه. دوباره منتظر نظراتتون هستم و تا برنامه بعد.